سوگند جانم. چای تو بخور، خب بعدش ببریم شام سوشی بخوریم. عاشقشم. بین سوشی یا قرمه سبزی کدوم؟ هر دوتا رو به یه اندازه دوست دارم. تو از کجا میدونی؟ میشناسمت دیگه. چقدر خوشبختم من. بعدش هم از اون طرف میریم دریا، هوا میخوریم، خیلی خوبه. خیلی دوست دارم. تو خیلی منو خوب میشناسی. اصلا یکی از دلایلی که من عاشقتم اینه که تو همه چی رو میدونی در مورد من. متوجهی؟ برنامه یه سفر هم چیدم که بریم اونجا و تو بتونی داخلش داستانای تخیلی بگی و بذاری یوتیوب. چطور ممکنه همه اینا رو بدونی؟ ما تازه یه ماه آشنا شدیم. میشناسمت. از کجا آخر؟ از کسی پرسیدی؟ نه، خودت یه هویی مثلا همه اینا رو شبیه میگی؟ همین، دید منم نظر شبیه خودته. مثل چقدر هم. لذت بخشه. اصلا واقعا آدم حس خوبه داره وقتی پیش یکیه که شبیه اون فکر میکنه. عاشقتم. منم عاشقتم. سلام بچه، امیدوارم حالتون خوب باشه. طبق معمول اومدیم با یه داستان دیگه از شخصیت‌های مختلف. برای این داستان‌ها بهتون توی کانال قصه درمانی کلی حس خوب و آرامش و البته آگاهی بده. من لایک کن، سابسکرایب کن، حمایت شما باعث دلگرمی ماه. همینجور که میدونید زئوس خدای خدایان بود توی کوه المپ. خدای آسمون ها بود ولی در واقع خدای همه مناطق جهان رو میکرد. یه خانومی داشت به اسم هرا. نمونهش رو توی دنیای امروز زنهایی که خیلی شوهریان و مثلا با همه دعوا میکنن برای شوهرشون میتونید ببینید، یا زنهایی که سیاست زنانه و ازدواج کردن رو دارن. بخوام از خصوصیات خوبش بگیم، این زن هرا میبینه که همسرش عاشق یه زن دیگه ای شده به اسم لوتوس. بعد این زن باردار میشه. هرا خیلی حسادت میکنه، میگه که بچه‌ای که داره به دنیا میاد به هیچ عنوان تو هیچ جای نقطه دنیا من اجازه به دنیا اومدن بهش نمیدم. بعد زن تفلک با این شکم بالا اومده و باردار میره همه جاهای دنیا رو میاد پیاده روی میکنه تا بتونه یه جای پیدا کنه بچه هاشو به دنیا بیاره، چون بچه دوقلو داشته که یکی آرتمیس بوده و یکی دیگه آپولو بوده. بعد میرسه به یک جایی که یک رودخونه خیلی بزرگی داره. تشنه بوده، خسته بوده. میره یه ذره از آب این رودخونه رو بخوره. میبینه که مردم میان و شروع میکنن به شلوغ کردن و میگن تو اجازه نداری از این آب بخوری. که دیگه این خیلی عصبانی میشه. این زن اونا رو تبدیل میکنه به موجوداتی که توی برکه هستن و فقط غورغور میکنن. میشن قورباغه. یعنی قورباغه‌ای که ما الان داریم میبینیم همون رعیتی هستن که به لوتوس اجازه ندادن آب بخوره، زنی که باردار بوده. هیچی. بعد آخر میره یه نقطه‌ای رو پیدا میکنه که این نقطه جزوی از جهان به حساب نمیومده. بعد تو اون نقطه فارغبال میشه و بچه‌هاشو به دنیا میاره. بعد آرتمیس که در موردش حرف زدیم، اون دختر جنگجوه وجود میاد و بچهش آپولو. داستان اینه که آرتمیس شبیه ماه میمونه. صورت رنگ پریده داره، موهای تیره داره، ولی آپولو دقیقاً برعکسشه. آرتمیس رو میگن مثل ماهه ولی آپولو رو میگن مثل خورشیده. پسری که پوست روشن و موهای بلوندی داره و خیلی مورد پسند اون موقع و اون آدمایی که از این فرد بلوند و زیبا خیلی خوششون میاد، میگن این مثل خورشید داره میدرخشه. ولی متاسفانه اتفاقایی که برای آپولو میفته اتفاقاییه که باعث میشه این آپولو نتونه توی زندگیش اون حسی که لایقشه رو تجربه کنه. آپولو معروف میشه به خداوندگاری که خیلی به قولاش اهمیت میده، خیلی نظاممنده. یه چنگی داره بهش میگن خدای موسیقی. این چنگه رو که میزنه، موسیقیه رو که میزنه، نظم رو به وجود میاره. خدای پزشکی هم بهش میگن. توی درمان خیلی کار داره، خوب انجام میده، ولی متاسفانه توی روابط عاشقانش خیلی نمیتونه موفق بشه.
به خاطر اینکه بچه آفرودیتی که اون فرشته توپل است که اینجوری تیر داره، این تیره یا عاشق میکنه یا متنفر میکنه، میره تو کارهای آپولو دخالت میکنه و باعث میشه که کسانی که آپولو عاشقشون میشه اونو نمیخوان. مثلا عاشق یه دختری میشه، میره دنبالش میکنه ولی اون دختر میگه نه من میخوام برم مثلا توی جنگل زندگی کنم و در نهایت خودشو تبدیل به درخت میکنه که آپولو نتونه بهش نزدیک بشه. اینی که همه دوستش دارن، پدرشون زئوس خیلی دوستش داره، حس خوب داره بهش، یه دارک سایدی هم داره، تاریکی هم داره. بعد حتی کسی که باعث میشه توی اون جنگ تروا آشیلو بکشه آپولوه. برای اینکه میبینه داره منافعش به خطر میفته، اتفاقی که میفته اینه که بعد از این مدتی با اینکه پدر خودش زئوس هم دوست داشته، میره وارد نقشه میشه که پدر از بین بره. زمانی که بچه هستن، اون بچه هایی هستن که اگه پدر مادری داشته باشن که پدر و مادر یه جورایی مطیع باشن، آزادی عمل به این بچه بدن، خیلی نقش کلیدی ایفا نکنن و اونقدر قدرت نشون ندن، این بچه امکان داره که شروع کنه به برنامه ریزی کردن. بعد از اون زمان یاد بگیره که برای چیزهایی که میخواد نقشه راه بکشه. اون بچه‌هایی که میبینین مثلا میاد نقشه گنج میکشن، بعد میگن باید اول بریم این کارو بکنیم، بعد بریم اون کارو کنیم، بعد بریم این کارو بکنیم، اینا بچه‌های آپولویی هستن. بعد یه چیزی هم در موردشون بگم، اگه شما آقایونو دارین این ویدیو رو نگاه میکنید، وقتی که بچه بودین دقیقاً میدونستین میخواستین چی کار کنین، شما انرژی آپولو رو خیلی درون خودتون دارین، دقیقاً همونی هم شدین که میخواستین بشین. خب این بچه بزرگ میشه، بعد میره دوران تحصیلش. آپولویی معمولاً درسخون هستن، یا درسخون هستن یا مهارتی رو میخوان یاد بگیرن طبق قانونمندی و طبق تئوری. براشون مهمه که وقتی دارن یه کاری انجام میدن در موردش تحقیقات لازم رو انجام بدن. خب بعد میرن و پیشرفت میکنن طبق مثلا الگوهایی که برای خودشون میچینن. فقط موضوع اینه که اگه مسئله قانونی داشته باشه توی کارشون یا تحصیلشون، تحت هیچ شرایطی نمیرن یه جور دیگه غیر از قانونی کار کنن. مثلا نمیرن که مثلا اگه دوبلور باشن نمیرن زیر زمینی کار کنن بیان بالا، یا اگه مثلا یک پزشک باشن، پزشک و تجربه، نمیرن تجربی یاد بگیرن، حتما میرن دانشگاه یاد میگیرن، یا نمیرن مثلا بیمارستان زیرزمینی بزنن. از این کارا توی کارهای آپولو نیست، به خاطر اینکه خیلی قانونمنده. بعد خیلی هم طبق جامعه میاد پیش میره. خب بعد اتفاقی که میفته اینه که حالا این مردی که اینقدر نظاممنده از دید دیگران خیلی آدم موفق و سنجیده و درستیه دیگه، ولی زمانی که عاشق میشه، وقتی که آپولو عاشق میشه یه ذره اتفاقات متفاوت میشه. انتخابی که آپولو میکنه یه انتخابی باید باشه که متناسب با هدفش باشه. آپولو یه دختری رو میبینه، بعد خیلی وقت نمیذاره که بره بشناستش، میره در موردش تحقیق میکنه، یا تو فیسبوکش میره، یا تو اینستاگرامش میره، یا توی مثلا یوتیوبش میره، ریز به ریز جزئیات رو در مورد اون دختره در میاره. مثل چیزی که اول ویدیو دیدیم، لیست علاقه‌مندی میسازه، میره سراغ اون دختر و یه جوری نشون میده انگار به تمام چیزهایی که اون دختر علاقه‌منده این علاقه‌منده. بعد که دختر رو به دست میاره، امکان داره تمام اون چیزایی که میگفت من با احساس همزاد پنداری میکنم یا منم مثل تو هم، بیاد عوض کنه و تغییر کنه، تبدیل به یه آدم دیگه بشه. یواش یواش توی رابطه میره دوباره سراغ هدفهای شخصی که خودش داره. بعد اینجا ممکنه دوباره دختر اعتراض کنه. زمانی که اعتراض کنه باز میاد سعی میکنه که همگام کنه خودش رو با تو. ولی مشکلی که آپولوها توی رابطه دارن اینه که آدم‌هایی هستن که ممکنه تو دام وسواس بیفتن، ممکنه تاریک بشن،
ممکنه که مثلا هی فکر کنن که فرد زندگیشون براشون مناسب نیست یا هی فکر کنن نکته سنجی کنن. اهل ریسک اگه نباشن، رابطه های عاطفیشون چون توش ریسک نداره جذابیت کمتری هم درش ایجاد بشه. بعد رابطه تبدیل به یک برنامه میشه، شبیه یک برنامه نویسی میشه که بچه دار بشیم، بعد نمیدونم فلان جا بریم، فلان کار رو بکنیم، اینجوری کنیم اونجوری کنیم. و چون این نقطه گذاری‌ها وجود داره، آدم‌ها خیلی خوششون نمیاد جزء برنامه‌ای باشن، دوست ندارن جزء ماتریکس باشن در واقع. حالا چیکار کنیم؟ آپولویی که داریم و اگه خیلی در ما قویه این قضیه، ما اگه یه جا پیشرفت کنیم، بعد در مورد یه مسئله بیایم مثلا تحقیق کنیم و یه آدم بیاد از ما انتقاد کنه، به شدت عصبانی میشیم اگه این شخصیت رو داشته باشیم. و اگه اون فردی که در مورد ما نظر داده تخصص نداشته باشه، تو اصلا برو کنار، اصلا من تو رو نبینم. تو اگه در مورد تخصص من هیچی نمیدونی، اصلا نمیخوام صدا تو بشنوم. زمانی میتونی حرف بزنی که توی هیته من باشی، هم هیته من باشی، اوکی من به حرفت گوش میدم. خیلی قلبی نیستن، خیلی شهودی نیستن، طبق چیزی که مثلا اون مرکزیت و ذهن میگه میان عمل میکنن و وارد میدون میشن. اگه خیلی دارک ساید داشته باشن، وسواس میشن و وسواس از دیگران خیلی انتقاد میکنن، خیلی مثلا بقیه رو بالا پایین میکنه، مثلا فلانی در حد من نیست، اون یکی در حدم هست و یه ذره در واقع شخصیت خودشیفته به خودش میگیره. از موضوعات دیگه‌ای که در مورد آپولو هست اینه که آپولو تایپ ها برای زندگی ما انرژیشون نیازه، یه مقداری نیازه، نه خیلی زیاد که زندگی تبدیل به ربات بشه. ولی اگه تو مثلا یه چیز رو علاقه‌مندی و میخوای اینو دنبال کنی و توش پیشرفت کنی، بهتر که آپولو رو داشته باشه که بتونی طبق اون برنامه پیش بری. برای ازدواجش که از نامناسب ترین افرادان میتونن آفرودیتی باشن، ولی اگه توی درام ها و تو فیلم ها مثلا بیایم نگاه کنیم، میبینیم که یه آفرودیتی وارد زندگی آپولو میشه، آپولو باعث میشه که آفرودیتی یه ذره نظم بیشتری بگیرن و اون آفرودیتی باعث میشه که آپولو یه ذره احساس سرزندگی و شور و شوق بیشتری بکنه، یه جورایی با هم دیگه به تعادل برسن اگه نمونه آگاه شده شو ما بیایم در نظر بگیریم. خب بهترین تایپ برای اشخاص آپولو دختران آتنا هستن که من لینکش رو آخر فیلم میذارم. دختران آتنا هستن، با هم دیگه مثلا ازدواج میکنن، خیلی تو ازدواجهای دانشجویی اینو دیدیم، دو تا بچه درس خون عاشق هم میشن، با هم دیگه ازدواج میکنن، بعد با هم پلن میچینن که توی این 1 سال ما با هم به چنین پیشرفت هایی برسیم، سال بعد این کار بکنیم، سال بعد اون کار بکنیم، مثلا از ساعت 4 تا 8 شب من میخوام درس بخونم، اون تو هم تو نباید بیا تو اتاق من. خب بعد این دوتا با هم قشنگ میتونن دیل کنن و صحبت کنن و قرار بذارن و یه ازدواج رو تجربه کنن که خودش رو دوست دارن. کلا هم آپولو تایپ ها ممکنه که وارد مدرک گرایی هم بشن، یعنی اگه وارد مثلا مطبشون بشیم، پزشکا معمولا آپولویی هستن، مهندسا معمولا آپولویی هستن. خب اگه وارد مثلا اتاقشون بشیم میبینیم کلی مثلا مدرک قاب کشیده هست. اگه مدرک قاب کشیده نیست، تحقیق راجبش زیاد میکنن، کتاب راجبش زیاد خوندن یا وایس زیاد در موردش گوش دادن، چیزی که خود اون طرف رو ارضا کرده که دیگه مثلا من بلدم و میتونم پیشروی کنم. خیلی هم اطلاعاتش رو میاد آپدیت میکنه و حواسش هست دیگه به خودش و همین ممکنه باعث بشه که یه خورده ارزش‌های خودش رو بیشتر به دستاوردها ببینه.